اگه اون یه تیکه کافی نبود دیگه اسم مالکیت نداشتی. اگه مالکش بودم هوری اونطوری ولم نمی‌کرد. سرنوشت منو تو چه امتحانی قرار دادی آخه؟ الان 2 تا عقد کردم و این میتونه از طرف خدا یه فرصت برای تو باشه. یه طوری نشه وقتی شاهمیر برگشت یه امتحان جدید برات شروع بشه. نمیخوای از خودت تشکر کنی؟ چون تا امروز هرچی برای خودم ازش خواستم به هم نداد. هوری میخوام تو رو قبول کنم. با این همه آسیبم دیگه نمیتونه تنهایی از پس خودش بر بیاد. حتما به تو نیاز پیدا میکنه. نمیخواستم محتاجم شه. میخواستم عشقش بشم. من اینو برای ربیه سفارش دادم. نمیدونم خوشش بیاد یا نه. هوری دوستاتو دیدی دخترم؟ بله مادر. بیا اینجا، بیا یکم پیشم بشین. رفیقات چطور بودن؟ همشون خوب بودن. منو ببین. چشمات که نشون نمیدن خوب بودن. مادر جان همینطوری میشه. وقتی آدم با دوستاش درد و دل میکنه سرمه‌هاش همش میریزن. ربیه برای هوری شربت بیار. بگو ببینم مریم کجاست؟ اون که گفت خودش میاد میرسونتت. خودم گفتم نمیخواد بیاد مادر. آهان ببین الان یادم افتاد یه لباس به خورشید سفارش داده بودم برای خودم. برادر شما یه پسری رو ندیدین که لباس قرمز پوشیده باشه؟ یه ذرم ریش داره. من میدونم واسه چی چشمای هوری خیسن، ولی حیف که نمیتونم اشکاشو پاک کنم. تو همون دماغ بچه تو پاک کنی خودش خیلیه. مادر جان یعنی چی؟ چرا سر همه چی بهم طعنه میزنی؟ خودت اینطوری حرف میزنی. خودتو دوستش میدونی بعد نمیتونی اشکاشو پاک کنی؟ مادر جان این اشکا از دوری شامیر. خب من چی کار میتونم بکنم؟ باید شامیر بیاد تا حالش خوب بشه. خب برو اون قوطی تو بیار بده این با شامیر حرف بزنه. مادر جان این اینترنت قطعه. ربیه خب مستقیم بهش زنگ بزن. باشه چشم. راستی پروازشم بپرس. چشم. اگه طول میکشه بهش بگو بیاد خونه. چشم. نمیخواد اونجا با دوستاش بره الکی بچرخه. یه لحظه برادر شما یه پسری رو ندیدین که لباس قرمز پوشیده باشه؟ جین مشکی، یه ذرم ریش داره. دستگاه مشترک مورد نظر خاموش می باشه. بفرما. برادر شوهرجان گوشیش خاموشه. حتما تو هواپیما نشسته. خودش میگفت که صبح پرواز داره. این پسر گیجت نباید تو هواپیما میشینه یه خبر بده؟ مادر جان شما که میشناسیدش. همیشه ما باید بهش زنگ بزنیم. وقتی که رسید خودم بهش زنگ میزنم. هوری دخترم تو برو استراحت کن. اگه اون پسر بی فکرت اینطوری اینو ول نمی کرد تو چشماش اشک نبود.
قصه‌ایو که باید با ما در میون بذاره رفته و به دوستاش گفته. حوری بیچاره. دیگه پاشو جمال، باید از اینجا بریم. تو برو. یعنی بذارم تو برم؟ آره، همینجا میمونم، تو همین شهر. که بدنامش کنی. اگه اون یه تیکه کاغذ که توش خودشو به نام تو کرده اون نبود دیگه، شاید بهش حس مالکیت نداشتی. تو عشق من مالکیت میدونی؟ اگه مالکش بودم حوری اونطوری ولم نمی‌کرد. چیزی که تو اسمشو گذاشتی عشق، جمالون عشق نیست، اون یه بازی باخته. باشه بس، از اینجا برو. باشه، منم همینجا میمونم، توی همین شهر. میخوام ببینم که عشق یه مرد آخرش به کجا میرسه. تا وقتی حوری رو ندیده بودم خیلی توی دلم بهش حسودی میشد. ولی از وقتی دیدمش، حرفاشو شنیدم، دلم براش میسوزه جمال. با وجود این که رقیبشم شرایطشو درک میکنم. اون وقت تو که رفیقشی اینقدر خودخواه شدی، فقط برای چند لحظه حال دل خودتو فراموش کن و به بیچارگی اون فکر کن. من میدونم این خیلی برای تو سخته، ولی اگه بازم به درد سر نندازیش، حتما یکم زندگیش راحت‌تر میشه. چطور میتونی انقدر احمق باشی حوری؟ بدون اینکه به فکر جون خودت و اون باشی پا شدی رفتی دیدنش ها؟ بعدم همینطوری برگشتی؟ خب طلاق تو ازش میگرفتی. میدونی چیه؟ بازم عقدت ادامه داره دختر. منم به همین فکر میکنم که دارم خفه میشم. قبلا به خودم اینو میگفتم و دلم آروم میگرفت که شاید جمال ولم کرده رفتی. ولی الان جواب خودم رو چی بدم؟ تو به خودت نه بلکه به عزیزانت فکر کن حوری. اگه کسی کوچکترین شکی کنه
یا قضیه عقد تو و جمالو بفهمن، اون وقت همه فداکاریایی که تا حالا کردی بیفایده است دختر. سرنوشت منو تو چه امتحانی قرار داده آخه؟ من که هر قدممو با کلی احتیاط برداشتم. الان 2 تا عقد کردم و اینجا. من میدونم هوری. واسه همین میگم مهمترین کار تو این مرحله از زندگیت اینه که طلاق بگیری عزیزم. چاره دیگه ای نداری هوری. نیوشا، من رفتم بهش گفتم که برگردی. بعد الان چجوری طلاق بگیرم؟ بعدشم رابطه من و شاهمیرم فقط زبونی. دیگه چه فرقی داره ازش طلاق بگیرم یا نه؟ ولی هوری، این میتونه از طرف خدا یه فرصت برای تو باشه. از این فرصت استفاده کن. یه طوری نشه وقتی شاهمیر برگشت یه امتحان جدید برات شروع بشه. نه نیوشا، من میدونم که شاهمیر... اوهو، پشت تلفنم قصه شامیر. میدونی دیگه نمیخواد با دوستات در موردش حرف بزنی تا دلت آروم بشه. یه لحظه زنده داشت. نیوشا، یه لحظه وایسا. یعنی چی زنده داشت؟ شامیر داره برمیگرده. اونم برای همیشه. باورت نمیشه نه؟ ما هم باورمون نمیشد، ولی قیصر میگفت از اینجا که رفته فهمیده دل ما رو شکونده و کار درستی نکرده. در اصل اینا همش بهونه است. به خاطر تویی که داره برمیگرده. باشه دیگه با دوستت خداحافظی کن و زود حاضر شو. منم برم به مامان بگم. ما فقط یه دل داریم. به واسطه اونم نمیتونیم هر کیو میخوایم داشته باشیم. یه چیزایی رو باید از دست داد. فیروزه اگه جای من بود نمیگفت ترسویی. فداکاری رو میدید که نتیجهش فقط و فقط یه قهرمان برای یه نفره. ببین شاهمیر، تو این دنیا خیلی هستن که واسه دل خودشون زندگی میکنن، ولی کسایی که واسه عزیزاشون زندگی کنن خیلی کمن. تو هم یکی از همونه هستی. خب میگفتی؟ تو بگو هوری، حالا چی کار میکنی؟ شاهمیر که داره برمیگرده. نه، مگه داره برای من برمیگرده؟ اون دختریو که میخواد اونم اومده اینجا. شاید واسه همین مونده. خدا کنه همین باشه. حالا میخوای چی کار کنی؟ من بعدم بهت زنگ میزنم. باشه، خداحافظ. तू लगा गया मेरे अश्कों को भी रोना भया गया दिल में आग है ये कैसी तू लगा गया मेरे अश्कों को भी रोना भया गया दुनिया में क्या बाकी रहा क्यों जाने ख्वाहिशें करे तू दिल लगी की خوب شد که برگشتی پسرم. اینطوری که تازه عروستو ول کردی و رفتی امتحانت هم خوب نمیدادی. اون هوریم که تفلک همش چشاش پر اشکه. برادر شوهر جان، منو نگاه کن. یه جوری خجالت میکشی انگار تازه قرار داماد بشی. کجاست؟ کی؟
هوری. اون بالاه، مثل تو خجالت میکشه. خیلی گفتم بیاد پایین ولی گوش نکرد. یه کاری بکن، خودت برو بالا ببینش. برو پسرم، برو ببینش. اونم اینه تو از صبح همینطوری توی خودشه. برو. باشه. دیدین مادر جان، شما هم الکی نگران بودین. برگشت دیگه. خدایا شکرت. چی شد؟ شاه میر حالت خوبه؟ گذشت رفت. اون برای همیشه منو ول کرد و رفت. خدایا شکرت. آی، حالا چی میگه؟ دیگه نمیخواد برا درسش برگرده؟ میگفت دلش نیومده از اینجا بره. دیگه چطوری دل به درس بده؟ پسر خیلی عجیبیه. یه دفعه معلوم نیست چی به سرش بزنه. من خودمم خیلی تعجب کردم. تا دیروز خیلی بی‌تاب بود که بره. ولی تو راه خیلی ناراحت و بی‌حوصله بود. همون موقع شک کردم. ولی صبح که زنگ زدم ببینم پروازش چی شد، فهمیدم که پروازش سر وقت بوده. اون از قصد نرفته. اگه میدونستم اینقدر وابسته شده که هنوز نرفته دلش تنگ میشه، از همون اول اجازه نمیدادم. الکی اعصاب خودمم خورد کردم. ولی مادر جان، اگه فهمیده بود که دلش نمیاد بره، برای چه همون دیروز نگفت دلتنگه و برنگشت؟ تو 2 مردو میچرخونی، بعد نفهمیدی چقدر مغرورن، ها؟ آخه اون با چه روی بیاد تو خونه و بگه دلش نیومده که بره؟ بعدم با چه روی بیاد بگه الکی لج کرده بوده؟ شاه میر از اولش هم اینطوری بود. وقتی به یه چیزی گیر بده، حتما باید یه بار انجامش بده. این مادرش رو دنده لج بیفته افتاده. یه چایی میدی بخورم یا همینطوری برم؟ داشتیم حرف میزدیم تو رو یادم رفت. الان میرم میارم. وایسا داداش، یه لحظه همینجا وایسا. اینجا چرا جمال؟ برای تو. نمیخوای از خودت تشکر کنی؟ تشکر برای چی؟ کاری که براش رفته بودی انجام شد. من اصلا همچین دعایی نکرده بودم جمال. چون تا امروز هرچی برای خودم ازش خواستم به هم نداد. فکر کردم برای یکی دیگه چیزی بخوام، شاید بده، ولی فکر کنم بلد نیستم چیزی ازش بخوام. شما برو آقا.
آب. شاهمیر، فیروزه ولت نکرده بری. اون فقط باهات قهره. حالا ببین چند وقت دیگه خودش بهت زنگ میزنه یا پیام میده. کلی هم ازت گله و شکایت میکنه و آخرش خودش راهشو پیدا میکنه که رابطه‌شو دوباره باهات از نو شروع کنه. اون همچین کاری نمیکنه. تو دخترها رو نمیشناسی. اونا یه دوستی 4 ساعته رو هم فراموش نمیکنن. چجوری یه رابطه 4 ساله رو یادشون بری؟ برای اینکه من میشناسمش. اون خیلی دختر یه دنده‌ایه. تو عشق چیزی به اسم یه دندگی نداریم. آدما کارای خیلی گنده‌ای تو عشق میکنن. تا کی میتونه همینطوری باشه؟ شاید همیشه. چون امروز با کارش یه چیزی رو ثابت کرد و رفت. این که من یه آدم بدبختم. با وجود اینکه یه مردم ولی رو حرفم، رو ارادم و روی عملم نمیشه حساب کرد. من فقط یه آدم ترسو و خیلی ضعیفم. داره اشتباه میکنی. یکم طول میکشه ولی خودش میفهمه اینو. وقتی که اون اشتباهی نکرده آخه چیو بفهمه؟ بابا اشتباه از منه. اگه میومدم و همه چی رو راست بهش میگفتم تهش چی میشد مگه؟ مادرجان با شنیدن حرفام از دست میرفت؟ داداشم برای همیشه رابطه‌شو قطع میکرد؟ آخرین خواسته پدرم روی زمین میموند؟ یا مادرم ناراحت میشد؟ اما حداقل خودم تو چشم فیروزه یه قهرمان میشدم. برای حفظ عشق و عزتم شاید باید راستشو میگفتم هوری. شاهمیر، تو چون نتونستی قهرمان فیروزه بشی اینقدر ناراحتی. حالا فکر کن اگه همه این خانواده تو از دست میدادی چی میشدی؟ ما فقط یه دل داریم. به واسطه اونم نمیتونیم هر کیو میخوایم داشته باشیم. یه چیزایی رو باید از دست داد. فیروزه اگه جای من بود نمیگفت ترسویی. فداکاری رو میدید که نتیجهش فقط و فقط یه قهرمان برای یه نفره. ببین شاهمیر، تو این دنیا خیلی هستن که واسه دل خودشون زندگی میکنن، ولی کسایی که واسه عزیزاشون زندگی کنن خیلی کمن. تو هم یکی از همونا هستی.
چطوری مریم؟ خیلی از دیدنتون خوشحالم. خیلی خیلی خوشحالم. برای چی؟ جمال دیگه ولت نمیکنه و هیچ جا نمیره. یکی دو روز یه ذره گریه و زاری میکنه ولی دیگه برای همیشه مال تو میشه. اصلا همچین خبرایی نیست فائزه. چرا؟ تو که پشت تلفن گفتی هوری دیگه بر نمیگرده تو زندگیش. آره، ولی اینا فهمیدم که مردا هیچ وقت از عشق زنی که بهشون نرسیدن پا پس نمیکشن. یعنی بقیه زندگیشو میخواد عین یه عاشق ناکام بگذرونه؟ اونم تنهایی؟ بالاخره یکی تو زندگیش میاد دیگه. این که فردا چی به سر زندگیش میاد و بذار همون فردا بفهمی. نه الکی دل خودتو خوش کن، نه الکی به من امید واهی بده. بهت بگم مریم، جمال اونو چه فراموش کنه چه نکنه ولی تو رو ول نمیکنه و هیچ جا نمیره. با این همه آسیبم دیگه نمیتونه تنهایی از پس خودش بر بیاد. حتما به تو نیاز پیدا میکنه. نمیخواستم محتاجم شه، میخواستم عشقش بشم. یعنی الان نمیخوای؟ نه، تا الانشم به خاطر خواسته هم خیلی اذیت شدم. دیگه خسته شدم. درست میشه مریم. عشق خودش میاد تو دستات و خستگیات میره. تمام قصه‌هاتم فراموش میکنی. تو خواب غذای تخیلی پختی یا واقعا یه چیزی گذاشتی؟ من خیلی گشنمه فائزه. بهت که گفتم یه عالمه چلو مرغ پختم. برو لباسات عوض کن منم غذا میارم. باشه. واسه چی هنوز نخوابیدی؟ خیلی سعی کردم ولی خوابم نبرد. مثل این که به خوردن قرص خواب عادت کردی. وایسا، الان میارم. پوری، من دیگه نیازی به اون قرصا ندارم. من واقعا میخوام حقیقت زندگیمو قبول کنم. میخوام تو رو قبول کنم. تو مگه منو ردم کرده بودی؟ ما دوستای خیلی خوبی هستیم. به جز اون یه نسبت دیگه هم داریم. اونم اصلی ترین نسبتمونه. پوری، مادر جان درست میگفت. تصمیم خدا برای زندگیمون بهترین تصمیمه. اونطوری که تا امروز حواست بهم بود، درکم کردی و دلداریم دادی. برای من جایگاهت خیلی بالا رفته هوری. تو الان برام خیلی بیشتر از یه دوستی. सुन
کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.